خب یک دستگاه A32 داریم با ایراد FRP. باینریش هم که باینری 2 هست. بریم بزنیم ببینیم که آیا جواب میده یا خیر. اینجا ما A32 رو انتخاب میکنیم. اول از روش ستاره مربع صفر مربع رو یه تستی روش میزنیم ببینیم که آیا جواب میده یا خیر. میبینیم که بله به راحتی جواب میده. اینجا این تیک رو میزنید، درخواست رو قبول میکنید. دستگاه به راحتی باز شد.